أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. درس سیوم تعوذ و تسمیه. تعوذ چیز؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. تعوذ گفتن چیز؟ شخصی که یکی از آیات های قرآن کریم را با قرائت کردن اراده میکند تعوذ گفتن واجب است. یعنی کسی که اراده تلاوت قرآن کریم را دارد پیش از قرائت کردن قرآن کریم باید تعوذ بگوید، یعنی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بگوید، زیرا آنکه تعوذ گفتن واجب است. خب بسمله چیست؟ بسمله بسم الله الرحمن الرحیم. بسمله گفتن چیست؟ شخصی که یکی از آیات های قرآن کریم را با قرائت کردن اراده میکند بسمله گفتن مستحب است. یعنی کسی که میخواد قرآن کریم را مقصد تلاوت کند وقتی که تعوذ را گفت، یعنی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم را، پس بسمله یعنی بسم الله الرحمن الرحیم گفتن مستحب است. بعد از تعوذ بسم الله الرحمن الرحیم را میگه، بعدا تلاوت رو شروع میکند. پس پیش از این که من این درس رو برای شما میفهمم، من یک چیز رو از قرآن کریم برای شما درست‌تر فهمونم، بعدا به این درس انشالله برمیگردیم. در قرآن کریم یک سوره هست که در پیش از تلاوت کردن اون تعوذ گفته می شود اما بسمله گفته نمی شود. یعنی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم گفته می شود اما بسم الله الرحمن الرحیم گفته نمی شود. این هم در سوره توبه است، پیش از سوره توبه. در یک روایت از روایت حضرت عثمان ابن عفان رضی الله عنه که میگوید که مقصد سوره توبه ادامه سوره انفال است، به همین خاطر بسم الله الرحمن الرحیم گفته نمی شود، زیرا اینکه بسم الله الرحمن الرحیم جدا کننده است. مقصد ما وقتی که یک سوره را ختم میکنیم، مثال میخونیم تمامش میکنیم، پیش از آن که دیگر سوره را شروع کنیم ما حتما بسم الله الرحمن الرحیم را میگیم. یعنی که بسم الله الرحمن الرحیم فرق کننده است. یعنی که یعنی یک سوره را خوندیم، بسم الله الرحمن الرحیم را که خوندیم، یعنی که الان کسی که بسم الله الرحمن الرحیم را خوند پس دیگر سوره رو شروع میکنه. یعنی فرق کننده دو سوره که یعنی یک سوره خوانده شد، برای اینکه دیگر سوره را که بخواد بخواند اون وقت بسم الله الرحمن الرحیم میگه که تا که فرق شد که یعنی این دیگر سوره است. پس این به روایت حضرت عثمان ابن عفان رضی الله عنه بود و به روایت از حضرت علی ابن ابو طالب رضی الله عنه این است که یعنی در این سوره غضب خدا سر مشرکین یعنی فقط در اینجا غضب خداست. به همین در این سوره غضب خدا سر مشرکین است، به همین خاطر بسم الله الرحمن الرحیم گفته نمیشه. زیرا معنای بسم الله الرحمن الرحیم این است که به نام خداوند بخشنده و مهربان. یعنی در این آیت در این سوره غضب خداست، پس به همین خاطر یعنی به نام خداوند بخشنده و مهربان گفته نمیشود. فهمیدین؟ برای حضرت عثمان رضی الله عنه که یعنی این ادامه سوره انفال است، پس به همین خاطر بسم الله گفته نمی شود. و برای روایت حضرت علی این یعنی در این غضب خدا سر مشرکین است، به همین خاطر بسم الله الرحمن الرحیم گفته نمی شود. یعنی تعوذ گفته می شود اما بسمله گفته نمی شود. خب تسمیه هم گفته یعنی همون بسمله است، تسمیه. خب در اینجا میگه که در میمی در رحیم بسمله بودگی را در چند سوره های قرآن کریم وصل همراه کرده خوانده می شود. در 11 سوره قرآن کریم آنها مقصد در 11 سوره قرآن کریم آنها کدام سوره ها؟ مقصد میگه که بسم الله الرحمن الرحیم وقتی که ما میگیم اون میمی که در رحیم است، بسم الله الرحمن الرحیم در پیش از کدام سوره ها این مقصد با اول سوره وصل می شود. پس در اینجا میگه که با 11 سوره 11 سوره اینها هستند: سوره فاتحه، سوره انعام، سوره کهف، سوره انبیاء، سوره سبا، سوره فاطر، سوره قمر، سوره الرحمن، سوره حاقه، سوره علق، سوره قارعه. فهمیدین؟ همین 11 سوره است
که بسم الله الرحمن الرحیم به اول همین سوره وصل میشد. من الان یک مثال رو برای شما نشان میدم. خب ما همون 11 سوره که گفتن که بسم الله الرحمن الرحیم که با اول اون سوره وصل میشود، ما گفتیم که کدام سوره است، یعنی همون 11 سوره ما نمونش برای شما گفتم. پس همون 11 سوره اولش چیز همزه وصلیه دارد، فهمیدین؟ همون 11 سوره، همین 11 سوره که من الان برای شما گفتم که بسم الله الرحمن الرحیم با اول این سوره وصل می شود، پس چی است؟ در اولشان اول همون سوره از با همزه وصلیه شروع می شود. پس به همین خاطر همین بسم الله الرحمن الرحیم میل، یعنی همین میم رحیمی که در بسم الله الرحمن الرحیم است به همین سوره وصل میشه، زیرا اون که اینها رو چی وصل میکند؟ همزه وصلیه. فهمیدین؟ نه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین. دیدین؟ رحیم میل، میم زیر دارد، اینجا چی میشد؟ همزه وصلیه اینها رو وصل میکند. همزه وصلیه وقتی که وصل کرد خودش خوانده نمیشود، کارش چی میشد؟ اینها را وصل کردن. رحیم الحمد لله رب العالمین، یعنی که بسم الله الرحمن الرحیم وقتی که ما خواستیم بگذاریمش، یعنی در بسم الله الرحمن الرحیم وقف نکنیم، اون وقت همین 11 سوره است که بسم الله الرحمن الرحیم این همین میمی که زیر داره در رحیم، همین با اول همین 11 سوره اول چی میشد؟ وصل میشد، زیرا که همزه وصلیه در اول همین 11 سوره آمدگی است. اما بغیر از این 11 سوره بسم الله الرحمن الرحیم به اول دیگر سوره ها وصل نمی شود، زیرا که همزه وصلیه ندارد. در اینجا کمی خطا کرده است که در اینجا گفته شده است که یعنی در کدام حالت است که مقصد همین بسم الله الرحمن الرحیم، همین میمی که در رحیم است، مقصد در اول چند سوره این با سکون خوانده می شود. نه خیر، این خطا است. بغیر از همین 11 سوره که وصل می شود، مقصد 11 سوره در دیگر حالت ها وقتی که ما در بسم الله الرحمن الرحیم نخواهیم وقف کنیم، اون وقت با اون حرکت زیر خوانده می شود، مقصد چی می شود؟ ادامه داده، مقصد وصل نکرده دیگر سوره شروع می شود. مثال خب در اینجا نه، مثال همینجا نگاه کنیم، اینجا همزه وصله در اولش ندارد. در اینجا چی می شود؟ بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الناس. دیدن؟ رحیمی میگیم بعد این را شروع میکنیم، اما او 11 سوره که بود این میم با همون اول سوره وصل میشید. اما بغیر از همون 11 سوره وقتی که ما بخوایم که مقصد بسم الله الرحمن الرحیم وقف نکرده در حال سوره رو شروع کنیم، اون وقت بسم الله الرحمن الرحیم میگویم بعدا شروع میکنیم، یعنی بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الناس. دیدین؟ یعنی این وصل نکرده میشد. اما وقتی که ما بخوایم در همین رحیم وقف کنیم، پس چی در 11 سوره که در اولش همزه وصله دارد، چی بغیر از همین 11 سوره یعنی در 103 سوره دیگر مقصد که بخوایم در بسم الله الرحمن الرحیم وقف کنیم، پس به شکل عادی مقصد وقف میشد، یعنی بسم الله الرحمن الرحیم، میم ساکن میشد. بعدا اینها رو شروع میکنیم و در اون 11 سوره چی میشد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اینجا که وقف کردیم، آن وقت همزه وصلیه چی؟ حرکت خود را میگیرد و خوانده میشد. مثال بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین. دیدین؟ وقتی وصل شید، مقصد همزه وصلیه چیکار میکنند؟ اینها را وصل میکنند. در 11 همین 11 سوره است که در اولشون همزه وصلیه است، مقصد بسم الله الرحمن الرحیم به همینها وصل میشد و دیگر سوره ها که است فقط بسم الله الرحمن الرحیم می گفته می شود و دیگر سوره خوانده می شود، یعنی بسم الله الرحمن الرحیم به اول دیگر سوره ها وصل نمی شود. ان شاء الله امیدوارم که درس را فهمیده باشید. جزاک الله خیر و بارک الله فیکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.